مرگ آسوده، حقیقتا مرگ آسوده بر بالای بالهای فرشتگان خوش برخورد و دوست داشتنی. حقیقتا همین مرگ آسوده، همین. دیگر اشاره نمی کنم، دیگر نه. مقدار ناچیزی از من گم شده بر بالای تو ای بال، نه ای یار، ای بی نهایت از اینها داشتی داری به زیر پا و به زیر آن دو بال، آن دو فرشتگان دوست داشتنی پر زده از زیر سینه. نه دیگر همینها. حقیقتا اینها را سعید خان اضافه نمی کنم امیر خیز، من می خواندم به گوش یار. آنها که بختهای جوان بودند در امتداد شانه هم، آنها که روزگاری به سرزمینی دور اسبهای پراکنده و عاشق. ای یار، همینها حالا بلند بلند میخواهند مرگ آسوده، حقیقتا مرگ. مقدار ناچیزی از من را میان سینه دوست داشتنی ببر آهسته، مرگ را بغل کن، بیار از عمق فنجانهای بیبال و پر نشانه بگیر. آن بوسهای در امتداد هم را ای یار که از اینها داشتی بی نهایت. من آهسته پنهان عزیز شکار میکردم، بلند بلند میخواستم بگویم. ای یار، آنها که به اسبها شلیک میکردند، آنها که روزگاری به سرزمینی دور، همین. دیگر اشاره نمی کنم، نه. سلام فرشتگان خوش برخورد و دوست داشتنی. آنها که به اسبها شلیک میکنند هر روز در بهار، مثل عبور از سحاری جنگل، مثل عبور خاطره زنده یاد مارلون از دست میروند. سلام بختهای در امتداد هم و جوان. سلام پیروزی عزیز و دوست داشتنی. حالا که میگذری ای یار، دیگر رسیده است زمان موعود، زمان موعود، زمان موعود. مرگ آسوده، حقیقتا مرگ و حقیقتا همین.